اگه شک دارین آرام پس بخرین یا نه، این فیلم رو تا انتها ببین، 2 دقیقه است. بعد تصمیم تو بنویس برای من. حتما بهتون میگن غذا تو آرام پس بیمزه میشه، علت داره. همه علتاشو تو موقع پخت قرمه سبزی بهتون خواهم گفت. به ویدیو کود خیلی خوش اومدین. دارم قرمه سبزی درست میکنم بدون روغن، اونم با دنبه درست کردم، با روغن دنبه، همونطور که دیدید. ابتدا کاری که شما باید بکنین، غذاتون رو توی قابلمه دیگه باید آماده بکنین. این نکته بسیار مهمه، چون طول میکشه غذا توی دیگه آرام پس گرم بشه، شروع به جوشیدن بکنه، این زمان میبره. به خاطر همین توی قابلمه دیگه تمام مراحل پختتون رو انجام میدین، بعد میریزین داخل آرام پس. نکته دوم، مقدار آبی که داخل آرام پس میریزید باید همون مقدار باشه که وقتی خورشتتون تو روزهای عادی جا میفته همون مقدار آبو داشته باشید. یعنی مقدار آبو باید کم بریزید. نگران نباشین آبش به هیچ عنوان خشک نخواهد شد، من به شما قول میدم. آرام پز من دیگش سرامیکی، امکان داره برای شما جنس دیگه باشه. بعد از اینکه خورشتتون رو آماده کردین و مقدار آب رو ریختین داخلش و 10 دقیقه جوشید، تمام ادویه هاشو زدین، همون موقع میریزین داخل دیگه آرام پزتون. درجه رو چند میذارین؟ تو قسمت آروم یا اتوماتیک. نگران نباشین، تو درجه آروم یا اتوماتیک بذارین، به هیچ عنوان غذاتون آبش خشک نخواهد شد. من هفته بعد از ظهر گذاشتم و الان 12 شبه. ببینین قشنگ جا افتاده، هنوزم از پختش مونده. البته الان 7:30 الی 8 صبح، کاملا خورشتم پخته. من 2 میخوام سرو بکنم، مثل غذاهای مامانامون، مادر بزرگامون که چندین ساعت میذارن. غذا واقعا همچین طعمی میگیره، تمام مزه غذاها تو هم میره و بسیار عالیه و کاربردیه. من بهتون قول میدم اگه از آرام پز درست استفاده بکنین، همونطور که من بهتون گفتم، عالی در میاد غذاها توشون، به خصوص غذاهای خورشتی بی نهایت مناسب ماست. میتونین برین سر کار، سر دانشگاه، یا مهمون دارین یا مشغولین، از این دستگاه استفاده بکنین و با خیال راحت بخرین. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. پس لایک و سابسکرایب را فراموش نکنین، منو مهمون کنین به لایک و سابسکرایب تا اگه من آموزش دیگه هم گذاشتم شما با خبر بشین. داخل کانال من آموزش های مفید، یونیک، فراوونه. یه نگاهی بندازین داخلش، چه خورش سبزی شده.